مطمئنم نمیدونستین همین ماده دم دستی یعنی سرکه که تو خونه هممونم هست میتونه باعث رشد 2 برابری گیاهامون بشه، به شرط اینکه درست و بجا ازش استفاده کنیم. حالا اگر تا انتهای ویدیو همراه هم باشین 2 کاربرد مهم سرکه برای گیاها رو کامل بهتون توضیح میدم. همین اول ویدیو بهتون بگم یا این پست رو نبینین یا اگر دارین میبینین تا انتهاش ببینین، چون نتیجه گیری و نحوه مصرف انتهای ویدیوه. نمیخوام وسط ویدیو یه سری از حرفای منو بد برداشت کنین، برین روی گیاهاتون انجام بدین و گیاهاتون آسیب ببینن. خب برسیم به موضوع اصلی ویدیو. سرکه چجوری میتونه روی گیاهامون تاثیر داشته باشه؟ هممون میدونیم گیاهامون برای رشد احتیاج به 16 یا 17 تا عنصر دارن. عناصری مثل نیتروژن، فسفر، پتاسیم، کلسیم، اینجور عناصر. و به نظرتون داخل سرکه این عناصر وجود داره؟ قطعا نه. پس سرکه به هیچ عنوان کار کودو انجام نمیده. ما میایم از خاصیت اسیدی سرکه استفاده میکنیم. حالا این چه ربطی به گل و گیاه داره؟ قبلا هم براتون توضیح دادم اکثر جاهای ایران یه خاک قلیایی دارن و گیاهای آپارتمانی احتیاج به یه خاک نسبتاً اسیدی دارن. هر چقدر خاکشون تا حدودی اسیدی باشه بهتر میتونن کودا رو جذب کنن، رشد ریشه ها بیشتر میشه، در نهایت رشد گیاه بیشتر میشه. البته بهتون بگم ما استثنا هم وجود داره. یه سری از گیاه هستن خاک نسبتاً قلیایی دوست دارن، پس باید نیاز گیاهتون رو بشناسین. راستی بعضی از شهرها هم هستن، شهرهایی که بارندگی زیادی دارن، اینا خاکشون اسیدیه. مثلا شمال کشور دیدین که چقدر بارندگی، اونجا خاک نسبتاً اسیدی تری دارن و یکی از دلایلی که گیاها اونقدر رشد میکنن میتونه به خاطر همین علت هم باشه. تا الان متوجه شدیم که اگر خاک گیاهمون یه مقداری اسیدی باشه چقدر میتونه روی رشد گیاه تاثیر بذاره. حالا ما چجوری میتونیم خاک گیاهو اسیدی کنیم؟ یا اینکه از کاهنده pH استفاده کنیم یا اینکه از سرکه استفاده کنیم. البته یه راه سومی هم هست که بهتون توضیح میدم. حالا تا الان متوجه شدیم که سرکه به خاطر اون خاصیت اسیدی بودنش روی گیاهامون میتونه تأثیر بذاره، اما اگر از سرکه های بیرونی استفاده کنین، اونا سرکه های ارگانیک نیستن، داخلشون یه سری مواد هست که اگر برای گیاه استفاده بشه باعث آسیب میشه. پس اگر خواستین استفاده کنین حتما باید از سرکه های خونگی استفاده کنین. مصرفش هم باید خیلی خیلی کم باشه. مثلا توی 1 لیتر آب 1-2 قطره از سرکه رو میتونین مخلوط کنین، باهاش خاک گیاه رو آبیاری کنین، در همین حد کافیه و این کار رو میتونین هر 3 ماه یه بار یا 6 ماه یک بار انجام بدین. بیشتر از اون احتیاج نیست و ممکنه که گیاهتون آسیب ببینید. این امن‌ترین چیزیه که میتونین برای گیاها انجام بدین. حالا ما این سرکه رو داریم برای چی استفاده میکنیم؟ برای اینکه گیاهامون رشد بهتری بکنن، دیگه رشد ریشه ها بهتر بشه. در صورتی که استفاده از سرکه یه مقدار ریسک هم داره، چون ممکنه خاک یه گیاهی اسیدی باشه، شما بیاین به هوای این که میخواین خاک گیاه رو تنظیم کنین یه مقداری بهش سرکه بدین، چی میشه؟ خاکش بدتر اسیدی میشه. این شکلی یه سری عناصر رو از اون سمت نمیتونه جذب کنه و همین باعث میشه که گیاهتون رشد خوبی نداشته باشه. خب چه کاریه؟ میتونین شما یک بار یه هیمونیک اسید تهیه کنین، اونو 6 ماه برای گیاه استفاده کنین. هم باعث میشه که pH خاک تنظیم بشه، نه خیلی قلیایی نه خیلی اسیدی. از اون طرف باعث میشه خاک گیاه اصلاح بشه، یه مقداری اون شوری خاک کم میشه و کلی مزایای دیگه داره. باعث میشه که رشد ریشه ها بهتر بشه و دقیقاً برای خود گیاهه. من اگر جای شما باشم جای استفاده از سرکه یه هیمونیک اسید میگیرم، هر 3 ماه یه بار یا 6 ماه یک بار برای خاک گیاهام استفاده میکنم. حالا این دیگه تصمیم با خودتونه که سرکه استفاده میکنین یا نه. اما برسیم به دومین خاصیت سرکه. دومین خاصیت سرکه واقعا خیلی خوبه. اگر دیدین دور و بر گیاهتون یه سری از این پشه های سیاه به وجود اومدن اما تعدادشون کمه، راه حلی که میتونه کمکتون کنه که یه استکان، یه مقدار خیلی کم از سرکه رو بذارین روی خاک، داخل خاک نه ها، بذارید با لیوان روی سطح خاک. اون بویی که داره باعث میشه که پشه ها تا حدی فراری بشن. از اون طرف یه سری از پشه ها هم میافتن داخل لیوان و به مرور تعدادشون کم میشه.
البته یه کار دیگه هم که میتونین انجام بدین در کنار استفاده از سرکه، استفاده از این چسب زرداست. این یه حالت چسبی داره، میتونین برشش بزنین، کنار گلدون بذارین، این پشه ها میان به این کارت زرد میچسبن و نمیتونن تخم‌ریزی کنن و زیاد نمیشن و این شکلی میتونین خیلی راحت پشه سیاه گلدون رو از بین ببرین. اینم از کاربرد سرکه برای گیاها. حالا به هم بگین که برای گیاهتون از این سرکه استفاده میکنین یا نه. شاید باورتون نشه اما وقتی من شروع میکنم به محتوا گرفتن دیگه یادم میره که بهتون یادآوری کنم این ویدیو لایک کنین، برای بقیه بفرستین، کانال رو سابسکرایب کنین، اون زنگوله رو روشن کنین. همه اینا یادم میره و اگر تا اینجای ویدیو همراه هم بودین و دوست داشتین این کار رو انجام بدین که با انجامش هم به من انرژی میدین، هم از من حمایت میکنین. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین، براتون مفید باشه. من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل و گیاه دارم. اگر به گل و گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.